الباب الثالث، باب الصبر. وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. ابو یحیی صهیب بن سنان رضی الله عنه میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: شگفتا از حال مؤمن که همه اوضاع و احوالش برای او خیر است و کسی جز مؤمن چنین وضعی ندارد. اگر مسئله خوشایندی به او برسد شکر می کند و اگر زیان و مسئله ناگواری به او برسد صبر می نماید و این به خیر اوست.